درود شنوندگان گرامی، راغبان ادبیات، به توجه شما عزیزان، آثار مکمل یکی از شاعران حوزه ادبی عصر 19 بخارا، شمس‌الدین شاهین، تحت عنوان کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل بشنوید. گفتار 39. شناخت و بزرگداشت گذشتگان ملت یکی از عنصرهای افتخاری وطنداری به شمار می رود. از این رو اقدام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در مورد رو آوردن به گذشته فرهنگ ملت در رابطه با درک مقام گذشته و امروزه تاجیکان در گسترش تمدن بشری شایسته تحسین است. شمس‌الدین شاهین از ستاره‌های درخشان ادبیات فارس و تاجیک آخر عصر 19 می باشد که نام او به واسطه نام پدرش ملا امان که از دانشمندان و مدرسان مشهور بخارا بوده است با نام کولابی علاقمند است. استاد صدرالدین عینی در نمونه ادبیات تاجیک چنین فرمودند: پدر شاهین ملا امان نام کولابی است. از وطن اصلیش به نیت تحصیل علم و بخارا آمده در اینجا توطن و ازدواج کرده. شاهین در بخارا تولد یافته و کسب و کمال نموده است. بشارت دادن پدر مجنون از نوفل به تزویج دختر خود با مجنون و تردد نمودن او مجنون را از کوه و دشت و به خانه بردن او. چون پیر بشارتی چنان یافت، در کالبدی فسرده جان یافت. مانندی حیونی برق رفتار، می کرد به غرب و شرق رفتار. تا رفت به جهد از هدف زون، در بادیه‌ای که بود مجنون. دیدش سر و تن نشسته بر خاک، دل پاره به تیغ غم جگر چاک. خارش ز دو سو گرفته دامن، خاکش ته و رو کشیده بر تن. از سوز جگر چنان مشوش، کو در غم و غم از او در آتش. برخی گیاه بسته بر سر، لختی ز ادیم کرده در بر. سر بر سری زانوی تحیر، و از خون دو دیده دامنش پور. چشمش که به فرق ته نشسته، گویی شبهی به چه نشسته. جویی شده اشکش از شکنجه، مویی شده پیکرش زرنجه. چون تنگی شکستش دهن باز، بیرون و درون مگس به پرواز. گردام گذشته دیگر آید، آگه نکی رفت یا که آید.
از مهر برفت بر سری او، بنشست چو سایه در بری او. آهسته کشید در کنارش، زد بوسه به فرق و بر عذارش. از دیده بریخت بر رخش آب، کز وی برود خیال یا خواب. مجنون چو سر از خیال بر کرد، نرمن نرمک بر او نظر کرد. نشناخت و باز دیده پوشید، بیچاره پدر ز غم خروشید. کی دیده ای من ولیک بی نور، وی جانی فتاده از برم دور. زین سان که شدی ز ناتوانی، بینی پدری خودو ندانی. چون حرف پدر شنید مجنون، شد از شکنی خیال بیرون. برخاست بصد مشقت از جا، ناخواسته او فتاد از پا. چون دید پدر فتاد آن مست، برداشت بدوش همچنان مست. تا آن که به خانه آمد آن پیر، خون از برو موج آبش از زیر. مادر چو پسر بدان ممردید، لختی جگر از نظر بدردید. آغوش کشاد و در بغل کرد، عطرش برهی دماغ حل کرد. مجنون چو کشاد دیده خویش، دید آن دو تنش نشسته در پیش. رسمی پسری بران دوتا چیست، بنمود یگان یگان و بگریست. میریخت ز درج لعل و گوهر، کی جان پدر و شفیق مادر. وان هر دو ز راه مهربانی، کردند همش گهر فشانی. در پیش نهاده خوان نعمت، دادند نوالش به نوبت. آن یک ز سرش مگس همی راند، وین یک به برش ثمر همی خواند. گفتش پدری خجسته فرزند، تا چند بریدن از تو پیوند. بند از بر ما بریدن از چی، بندی دیگران کشیدن از چی. ماییم دو پیری غم کشیده، و از دست غمت ستم کشیده. هان تا نکنی که رنجه باشی، و از دستی تو در شکنجه باشی. دانی که ز عمر ما چی رفته است، کان منتظری پگاه و هفت است. گر چرخ بنای ما بریزد، دوباره ز خاک ما چه خیزد. امروز ز ما رخ ار بتابی، فرداست طلب کنی نیابی. بس مهره که در کف است خار است، چون گم شده در شاهوار است.
این است حکایتی که از دل گفته با طریق و طرز تمثیل. گویند معمر زمین کافت و زیر زمین قیمتره‌ای یافت. چون پرده گشاد از رخ کار، خاکستری کهنه داشت در بار. مشت بگرفت و ما بقا ریخت، گل کرد و به آب و خاکش آمیخت. ناگه که به سیرفی نمود است، آن سیم ولی فسرده بود است. افسرد چنان که شد برابر، رنگی رخ او به گونه زر. عقل از سر و از تنش روان رفت، آخر به همین غم از جهان رفت. ماییم و قیمتره خانه ماست، وان سیم در این قیمتره برجاست. هان یافته مزن به خاکش، ورنه تو خوری غمی هلاکش. هرچند رهی جنون سپاری، باری دو سه روزه هوشیاری. زین وقت چو ما شدیم در گور، دیگر تو و دشت و الفتی گور. دیروز که نوفلم به خود خواند، برد و بر خود به لطف بنشاند. دختش که میان خلق شهره است، بر حسن فزون ز ماه و زهره است. اینک به تو وصله کردنی شد، مه را به سخا سپردنی شد. گر زان که تو میل او نمایی، یا بی ز غم جنون رهایی. گر عشق بود نه بر یکی بند، کز حسن بود به هر یکی بند. بلبل به گل اگر نظر دوخت، از وی بگرفت و بر دیگر دوخت. جان بر سری یک گل ار فشاندی، یک سال زیاده تر نماندی. پروانه که عاشق چراغ است، فی الجمله به دیگر فراغ است. گر شد ز چراغک فراتر، آید به سری چراغ دیگر. لیلی کی بود که بر چنان کس، دل بخشد و جان دهد روان کس. او سنگ و تو شیشه بیامان، زین هر دو درست نیست پیمان. گر سنگ به پای شیشه شد پست، آخر سری شیشه بین که بشکست. هر دل که چو شیشه در بغل برد، نابرده به سنگ می کند خورد. آن دیو سرشتی بی مروت، دیو است ولی فرشته صورت. هرگز به تو رای رحمتش نیست، جز رای گزند زحمتش نیست. بیزارم از او اگر تو زاری، بیزاری من به خود گذاری. مجنون ز حدیث سرد ایشان، چون طره ز باد شد پریشان. لیکن ز ره رضا تلاشی، نگذاشت زبان به دل خراشی. گفت آنچه رضای ما در آن است، البته رضای ما در آن است. ای قدر شما دو تن گزیده، آن یک ز دلم دیگر ز دیده. گر زهر به من دهید و شکر،
آخر پدری منید و مادر. هر کو به شما دو تن گزین است، چی دیوی دو سر، چی حوری این است. یا رب که مرا همان گزین باد، تقدیر گر این بود همین باد. این گفت و نهاد سر به زانو، خوش شد دل خواجه جان بانو. آیین جشن و سرور نمودن از بحر تعریس و نشاط‌انگیزی کردن قبیله مجنون به تزویج مجنون دلخون. ساقی تو می مغانه برگیر، مطریب تو رهی ترانه برگیر. که امشب گلی فتنه در شکر خفت، آشفته دل به ماه شد جفت. در ظاهری حال اگرچه عقد است، انصاف دهی طلاق نقد است. گیتی که چنین نکاح دارد، هشدار سری مزاح دارد. تنها نه بر این دو فتنه سر کرد، بر من هم از این زیاده تر کرد. پارم همه عیش و کامرانی، امسال شکنج و خسته جانی. پارم همه دامن از شکر پور، امسال زخون چشمی تر پور. پارم همه سر بزانوی ماه، امسال سری منو بونی چاه. پارم همه گوش بر ترانه، امسال به نوحه و فسانه. پارم همه دست یار بر دوش، امسال تپانچه در بناگوش. پارم همه کیلک بر جریده، امسال الیف به تن کشیده. دستور جهان برادر این است، عیشش به میان غمش کمین است. القصه تیراز پیکری عشق، درجی دور و برج اختری عشق. نقلی سری خان بی نوایی، زنجیره پای مبتلایی. سیلابی بنای عیش و راحت، دیواری سرای رنج و مهنت. سیلی خوری دست هفت اختر، سنگفکنی فرق چار گوهر. آماج خدنگ طعن و نفرین، غارتگری ملک صبر و تمکین. بیغول نشین کوه و هامون، مشهور به نام نیک مجنون. راضی چو به گفته پدر شد، غمهای دراز مختصر شد. آن آهنی سرد نرم کردند، هنگامه سور گرم کردند. بستند جهاز آبنوسی، بر دوش جمازه عروسی. جلش ز پرند بر سر و تن، زنگش ز طلا به دست و گردن. دو رو به دو هودجی مرصع، از پوشش پرنیان مقنع. آراسته هر یک اندرونه، از جنس قماش گونه گونه.
تازی بچه مهارگیرش، کس شهد اینان ربوده شیرش. زلفش چو فتاده در بناگوش، رویش شده ماهی پرنیان پوش. زین قسم جمازه اینان گیر، 1 میل فزون کشید آن پیر. گردید روانه سوی نوفل، با نزلی پسین و عذر اول. نوفل هم از آن طرف روان شد، اسکندر و خیزر هم اینان شد. چون رخت به بارگی کشیدند، خورشید به برج مه کشیدند. تا مدتی 1 مه از قبایل، خواندند چی تاجر و چی سایل. دادند چنان به سور آیین، مه گفت دعا و چرخ آمین. چون یافت مهمی سور انجام، دادند به عقد آن 2 پیغام. خوبان قبیله جمع گشتند، پروانه آن 2 شمع گشتند. بنشست فقیه و خطبه سر کرد، مه را به وثاق مهر ده کرد. مجنون چو درون حجله در شد، ماهیش بدید و جلوگر شد. دیدان بتیست خل و خیروز، افگنده به دوش معجر از موی. رویش به طلیع آفتابی، مویش به شمامه مشکینابی. تنگی شکرش درون گوهر، چون عقد گوهر برون شکر. زلفی سیهش به کنج ابرو، چون باری عقاب و شاخ آهو. بالاش زگی سوی معنبر، سروی و بنفشه رسته بر سر. گر نقطه دهان وی توان گفت، جایی سخن است کی توان گفت. ابروی کجش بود کمانگیر، بی تیر همی فگند نخجیر. نازک بدنی که در چمیدن، چون شاخ زیباد در خمیدن. از ابرو و قد و زلف آن ماه، دانا زی حروف جان شد آگاه. مجنون چو بدید آفرین گفت، لیلی دوم بل اولین گفت. آینه روی یار پنداشت، بر وی نظری زیلو بگماشت. وان ماه چو دید شفقت از وی، آمیخت به وی چو نقل با می. آمیزش آن 2 چون قبیله، دیدند چو شعله با فتیله. در مجمره با سپند کردند، دفع حسد و گزند کردند. کردند روان سفینه در می، مه های نمود آسمان های. آوای تبیره بر فلک رفت، هنگامه رقص بر ملک رفت. چون نغمه چنگ بر فلک خواست، شد قد خمیده فلک راست. نی زیر نشست و می زبر شد، ای شامد و غم کناره تر شد. ناهید و شان سرود گفتند، بر نغمه چنگ و عود گفتند. پروین صفتان مطیع روی، زهره منیشان به یارگویی. از روی بتان مجلس افروز، آن شب شده رشک طلعتی روز. تا آن که شد از سرای خاور،
بر طاق سپیهر مشعلی خور، از شمع ستارت تشت تارم، پرداخته شد چو صبح را دم. مجنون ز سرای پادشاهی، شد سوی وثاق خویش راهی. دنباله او مه حصاری، بر شد ز حصار بر عماری. با رخت و جهیزی از هدف زون، آمد به دری سرای مجنون. مجنون ز قدوم او خبر یافت، از شوق بغل گشاده بیشتافت. برداشت چنان که غنچه از شاخ، آورد و نشاند بر سری کاخ. بنشست و غزل سرود و می خورد، می در پی پی بروی وی خورد. می خواند سرودی عاشقانه، مقصد لیلی و او بهانه. گیسوش گرفته شانه می کرد، در سوزی درون ترانه می کرد. می گفت که این کمند جان است، وز طره لیلیم نشان است. صد شکر گر او نشد میسر، اینم چو تو لیلی است در بر. درویش چو شمع خانه یابد، گو مه به فلک دیگر نتابد. مادر پدرش چو این شنیدند، از شوق ز جای خود پریدند. گفتند به وصل مهر با مه، از کین فلک نعوذ بالله. شنوندگان ارجمند، شما گفتار 39 را از روی کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل شنیدید. کارگردان گفتار شیرعلی نغزلی، صدابردار کریم طالبوف. تا برنامه‌های دیگر، روح بالیده، خاطری جمع و تندرستی تمنا می‌کنیم.